نمایندگان سفیان آمرابات، ستاره مراکشی فیورنتینا، از عملکرد منچستر یونایتد و عدم ارائه پیشنهاد برای جذب او عصبانی هستند. اتلتیکو مادرید روز گذشته 7 گل در زمین رایو وایکانو زد، ولی دیاگو سیمیونه میگوید هنوز رئال و بارسا در سطح بالاتری هستند و یک دقیقه نیز آرام ندارد. جان لویجی دوناروما، دروازه‌بان تیم ملی ایتالیا، از تصمیم ناگهانی و استعفای روبرتو مانچینی شوکه شده است. لوئیس دلا فوئنته در پست خود به عنوان سرمربی اسپانیا باقی خواهد ماند و جمعه فهرست لاروخا برای دو بازی مقدماتی یورو 2024 را اعلام خواهد کرد. باشگاه اینتر میامی عملیات ساخت ورزشگاهی جدید و 25,000 نفره را در پارک آزادی میامی کلید زده است. طبق ادعای اسکای اسپورتس، اگر محمد صلاح در نهایت تصمیم به جدایی از لیورپول و رفتن به الاتحاد بگیرد، لیورپول به سراغ ژوآو فیلیکس خواهد رفت. فشارها روی لوئیس روبیالس، رئیس فدراسیون فوتبال اسپانیا، رو به افزایش است. مدیران این سازمان از او خواستند که زودتر استعفا بدهد. توماس توخل، سرمربی بایر مونیخ، به مدیران این باشگاه اعلام کرده که تمایلی برای جذب اسکات مک‌تامینی ندارد. منچستر یونایتد درخواست جذب لئوناردو اسپیناتزولا را به باشگاه روم ارسال کرده است. و اینکه باشگاه آیس روم لئوناردو بونوچی را به عنوان یکی از گزینه‌هایش برای پر کردن جای خالی یک مدافع وسط در نظر گرفته است.